برای من 10 سال طول کشید تا این درس ها رو یاد بگیرم، اما حالا اونها رو ظرف 1 دقیقه به شما یاد میدم. درس اول: زندگی منتظر هیچ کس نمیمونه. هر روز که از خواب بیدار میشید تحت هر شرایطی به تلاشتون ادامه بدین. درس دوم: حتما به خوبی از خودتون مراقبت کنید. اگه اتفاقی براتون بیفته مردم به حرکتشون ادامه میدن و شما عقب میافتید. درس سوم: اگه برای زندگی رویاییتون تلاش نکنید، 1 نفر شما را استخدام میکنه تا زندگی رویاییش رو بسازید. درس چهارم: در سکوت و خاموشی تلاش کنید و موفقیتتون رو در خلوت جشن بگیرید. درس پنجم: حسرت گذشته رو نخور، فقط از اون درس بگیر و دیگه بهش فکر نکن. درس ششم: برای هیچ کس مهم نیست، اما شما هر روز برای بهتر شدن بیشتر تلاش کنید. درس هفتم: به نصیحت‌های کسی که زندگی دلخواه و رویایی شما رو نداره گوش نکنید. درس هشتم: به احساساتت مسلط و حاکم باش. ذهن آروم میتونه هر وضعیتی رو مدیریت کنه. درس نهم: اگه دیدی کسی بهتر از شماست از اون متنفر نباشید، بلکه از اون بخواید به شما پندی بده و با او همکاری کنید. درس دهم: وقتی سرتون به کار خودتون باشه و کاری به کار کسی نداشته باشید، اون وقت آرامش واقعی رو تجربه میکنید و با خودتون در صلح و آرامش خواهید.